سكتش چه لحظه زنده خطش کن کارو نبخ تو گوی کارو نبخ تو گو بخریش بیا برو تا چه اکسکرون تا چه اگه ناداره بیا تيتي كمان انت بعدي برو تعال بقى تيتي هلا بقى طرف ها برو طرف ها هذا شو ده ده يا اخر زنو تنجل بو دون النس تا دفتين بشوف بالا طبعا مش فلان شيء تخبرني صفحة صفحة سيزنة درجه چیه نفر کشته و میشه کشتنش بدبخته نه چی او تایفه بیا چی و هم درجه رو بیرن اینه کشته حالا یه کادی رو بیده چی گو تر خوش که با هم میسوزه ایسا بقول خوشو این آدمی بخته و بیده نه بیگناهش ناسه نه گناه کارش ناسه ببینن ایچه ما بخاطر میو گون باز ابراهیم مشخ درجیری و ابراهیم خیلی میگه ابراهیم اصلا کاری باشون نداره همون اسحاق همون اسماعیل همون برشیش کش باشون خیلی بهشون یه مثلا آموزاده بیرن میشه دعوا شروع بود و هم درجی رو بیرن در یه نفر شروع هم یه نکشت اونو 10-12 نفر بیرن و تحصیلا یه نفر هم یه نفر اگه خیلی یه خواست و خوش دفاع کنه اونو هم تفنگ داشته این هم تفنگ اون نفر است حالا معلوم نیست ما واقعا دل مرسسش آرم بیگناه من شاید هم گناهکار بومن خبرشون ها یعنی گناه داشت یه زمانی بخوای تو بمیره واقعا گناه خدا بیامرزش و فعلا برای حداقل ایره نبود یا باز بجرم برمی باز خاصه ندینه باز بخوایی نمیم باز زندونی بیاسش ولی نه فعلا چه درجیری نبوده که خیلی خونیل آتیش بزنیم باز یه نفره بکشیم بلیم شاید یه نفر اعدام کنیم یا باز بنزه مثلا ما قبلا چون رو بیریم خونان آتیش بزنیم فعلا چون مونده یا همه قبلا زایدی چه ما زمینی سریم بی
فیلم می‌جرفتیم و همون رو ساختمون درست چه می‌نیم طرف دولت باشه همون رو چه یه آواره بود همین آقا اسمش نام رامسون علیه نم ما هم زیاد میشناسمش پایین همین ما یه زمین ما چه آواره بود و همون داخل زمینی ما خونه درست شد فیلمی جرو شاید فیلم جرفته بود اینا ولی دونام چه الان اجا هم سکنی معلومه دیگه پشت تو سکنی بیا طرف کار بیا چشم تا پوش بیارو سکنی معلوم خدا کنه ولی بدتر نمود یه زمش کنه برن صبح کنه نه اونو یه چیز زنه مانی زنه اونو یه چیزی گون اونو نزدیک چند میلیارد 100 میلیارد دیگه خیلی چه بخوان صبح کنه اگه همون موقع صبح بچردنه دیگه ای بیگنا کشته نیود ای آقا کشته نیود 100 میلیارد خیلی زیاد 100 میلیارد چه کن 100 میلیون شد مثلا 100 میلیارد حالا خدا کنه دیگه زمش کنه دولت یا همین مردم همین روستا قومی تشکیل بیاد بیان درست شو کنه چیده چست دیگه خون چست دیگه ریختن و بیگناده کشتن و یاد زمین مردم کشتن هزاری اتفاق انشالله چه زمش کنه تمام موضوع براده یه واقعا ما خسته و بیده هم خانواده و نخسته و بیده جونم ایوان مشروع زنیزه ما ایشان گفتیم زونو چه کنامنش هیچی نیست کنامنش بیشتر بینانیت گفتن زون کارن و اینو مهمتر بین نه زونو بلی کنامنش بتا بلی کنامنش مانده بلی نیکنم بس مانی یه بیشتر گفتن چه زون کارن مهمتری یا زون چریه دو تلویزیون نه یه چی واضحیه نه ما این فرستان رو با اون سنزه آموی با سنزه باز درجیجی بوی خونی آتیشی زنه زونو برون تکنام رسی خونی آتیشی زنه پس دیگه ضروری تضعف کنم این چریه چی به دست من تا گفتن یخزاله گاز تگیرن گم نه مخوام هوا خونم رسون غزنه چشیم خونه درست شدیم درست با ایرانی بسی چون خود میگم خوشیده ما هم سه ما بترم باز در جیری بوی کارن دچی ناز مکالا کامرای در وقتی تا چی لحظه نه گم کارن بفرستامره گم نیاز اون با شانه خود بستی کنید زلی کنید شانه نشنی ساز یه مرگم بلی مشتفون یه مادر بزارم همسر او طرفیه این لیار نبود شما دیدیم و شایل میاد یا تابون زیران مام خدا اصلا دو شایی پی شایی اصلا خیلی رو چرا منش موازی یه وقت را همین آتش زنیدی همون جر باور گفته کارو ندور یاره خود برید یا گم نه از زحمت چشی حداقل بسوزونش یه تیم دستون ولی اینطوری مثلا داشته بومیش بفروشیمش برن یه زایر زمین بسونیم بهتره یه گاهی با یه تیم زحمت چشی تیم بدبختی چشی این هم میخواه چه بار یه انشالله چه درستش کنیم بیشتر به نرگر گفتن دوی کنیم سناریوم دیگه جون خانه اجید می یوتیوب فکر کنم تو وقتی مدار بود اکثر میکر رمزون ای نانچه داخل یوتیوب برای این بینیش چون شهر پشته و بی همی بالا هم خواهشه چون مزارشون همی بالا نه ما ایت دروگی داریم ابراهیم ما خوشحاله بودیم چه ابراهیم مغازه رو برای کنیره داخل مغازه ما حداقل با یوتیوب یه درامت کوچیکی داریم زنده ایمونه بچرخونیم تا ببینی بعدا خدا چه خواب ولی نه
بازم انگار چی شروع شده. خدا کنه مغازه بایم نشناسین، چی رفته چرایی چرده نشناسنش، چه برن بازی بلای سرش بیارن، باز ما یه خسارتی بیرن مردم. ولی کاش درستش کنیم. ما خیلی دوست داریم درستش کنیم، زمش کنیم. جون ما عجب دیروز ویدیو نجرفت جونو تو پاسکار تبارو نمیدونم شاد آدم بالا من بیرو گم نچه سینه رو جونو ماما چی؟ ایزنی وجدا او من نمیدونم رو ویدیو بجرم جونو ما یک چه دختر لامون فوتی چی؟ دور صادق دور جرمی ها تابره چکلیت چایه دوش تصادف آبی بچه یه سالی نیمش یه رحمت خدا به وقتی من بیم نونشون همیونشون کاری الان نه ما نه هیچ دروغی ناره توی شاب کنیم هیچ چیزی هم ایشانی خیلی هیچ چیز فقط همه چه حمایت میکنین و در کنارمون بون خوش یه دنیای عزیزی ما حالا ما روز گفتم بیچه ما داخل ویدیو گفتم گریم بی جوش کشتش نونم چی کشتش نونه خدای دونه یه چی که جوش کشتش یه چی که طرف چه 12 نفری رته سر یه نفر زیرونش یه خاص و خوش دفاع کنه تفهم بیسینم معلوم نیسته خدای دونه ما هم خدا فقط قضاوت کنه اما ما هم حالا چی دست رو یه چی نمیشوریم بخیر زونم خدای دونه زونم چی؟ خبرتی نه؟ خبرتی نه خواهر؟ نه خواهر را گشویم ماما گشویم برای چیله بیاد در باز کن برای چیله بیاد تا در باز کنیم الان همین چی فقط در چنار ما بوین خوش زونم به تو ممنونی انشالله چه زودتر درست بود زونم پاتا کیرو چفشش اینشه میشاد میاد خراب و بیره باز میچسب ها بابا قلن تالا بریم خورسیم تاونه چکیم تا چایل بریم خورسیم باشه حوزه دیری پر چدی او ما ای همسایه اون دام گمنش ما ها تا پرو شو تا آیو مده ما خوب بودم مسا ستار او ما تو خوب خوشی صبح زیدیارش چیدم بردمش نبو چایی دارم زیدیارش زی رفتم دیگه چیدم اوی نه رمارم بخص ها بتابرم تو اصولیام چکمات چایی تمام تو بخواست چیله بیارم bir sobzit asla. ما دم پای منو بچه سوا بودن تو گو بودشون معلوم نیست تو دم پای جوانه بود اینو نه ایجا داینه من داشتم Delle cose?
در لانا ابراهیم رفته مشهد چه فامیل دیش مشهد بریم بنیسه چون احتمال دار پاسهای زیاد بزرگ نیسته بریزم بجرمشون رفته مشهد چه فامیل دیو اون باوش یادوش رفته باید تراسشون رو بجنه تا بینیم سولی که نتیکنیم هر کاش درسته حتی که اینجا درسته و یه بدتر نمید بیشتر تو هم گفتیم که چطور اینجا پدرمو اصلا در جیر اید بحثل بود پدرمو درسته به حق باشانه شاید هم سوال بیسی تونو ستون اتسی بیتون هممون حسین پوره ولی چون ابراهیم و یه تایفه دیم ایما و یه تایفه دیم مثلا ای تایفهش الان ابراهیم میمونه شما تایفه الیمرا ولی تایفه بویم و تایفه غذاخون دویم بواخونه ولی بویم غذاخون دیگه این اخشون درجی نیگه ای غذاخون مثلا بواخون ای تایفه بویم و دویم مثلا ایران و بقیه تایفه دیال مامویل خالی دیال بقیه تایفه دیال ایران بینشون چه درست کنه ولی به عنوان دلال ایران بینشون چه درست کنه ولی نه اینو قبولی کنه نه اونو میگه 100 میلیاردی خیلی اینو میگه 100 میلیارد تو میتره میگه 100 میلیارد اگه خود تویل بریم تویل قیمت چنه تویشو ستینی بزرگ بریم توی بوی ابراهیم من یه چیشونه هستی قیمت که میبریم در رفتن 10 تا خونیل قیمت شده و بریم 45 میلیارد قرار بی 45 میلیارد بریم باز قبول نشده خانواده مقتوله قبول نشده الان بازی که 100 میلیارد دادگاه که چیزی چی شاخین غیر ممکنه 100 میلیارد زیاد همون 45 میلیارد در دست تو برداری بستوری بازم قبول نشده تا این بدبختم کشته شما جردن همونو چی نالشتن درستو و مردم برن پی کارشونو مردم برن پی سرنوشتشونو حداقل برن توشون که صوتن رنگزای تو درست کنن چرایه این الان چرایه رنگ بخوان برن 200 تومن 300 تومن 150 تومن ماهی 10 تومن 5 تومن 8 تومن چرایه بدون او برق گاز واقعا اونو مردم میخوان سکن دارم انشالله چه درسته بود و یه بدتنه بود همین خبر بدتنه بود مردمان دیگون بدتره میگویه چند نفر دم کشته بود ولی نه کاشی تو نبود چه انشالله چه درسته بود خدا کنه کیکی کاری میدازش کاری نسیمش باز هکوفنی نشته تو سر کارن چطور ماما
الان درسته مثلا فکر کنی با خودتو بیشتر تو هم گفتیم اول فیلم رو درست میکن گفتیم که ابراهیم شاید این مثلا تره واقعیشونه بویه ابراهیم مثلا آدم دروغگو بویه زرزرو بویه ولی نه خدا شاید خونترم قسم بخرم که ابراهیم هیچ دخالتی داری بحثه هیچ نه همون جویلشم همون بوشم بیشتر آمویلشم اون مثلا پدر بزرگ ابراهیم و پدر بزرگ اونو جویه پدرش اونونه چی مثلا هی دعوای کنه ولی اینو هیچ تقسیم نیست ولی دیگون یه طایفه مثلا یه تشن یه با هم دخالت شده یه تو اختر خوش با هم میسوسه یه پاسکان حق داره بخواه مثلا باز چه آب کن خوشون گفتن دیروش من چه گناه چه بیگنانه بجره این چه باز درگیری پیش نه اینو بخواه با همون پاسکان بخاطر مردمه چه یا سراغشون یا اجرایی برشون بخاطر مردمه چه باز یه درگیری میشن یا یه بیگناده کش رو دیگه گفتیم بیته ما هم میترسیم مثلا قبل به تو بگویم چه مثلا هیچ ای دوانم داخل فیلمشون ندیم خب هم دوست ناشتم داخل فیلمشونش برام چه مثلا این موضوع نه بیچشونش داخل فیلم چه مثلا شاب بینندی علمیش ولی دیگه مجبور رو بریم چون پای وان چشی و دادگاه و زندان الان هم چه باز ای دعوا پیش اومد مثلا الان ترسیم مثلا ابراهیم باز فروریه همشون فروریه ابراهیم مثلا باز رفته خونه چه فامیلیش میشه ترسم بگم نه ابراهیم باز رفته سرکار ایره دروغی ترسم تو ولی نه ما هم شما نمز خانواده خمونی دونیم و دوست داشتیم تمام واقعیت رو دونیم و هیچ دروغی به تو نگفتیم حد و هم باز همین نظر مدارم اجا انشالله چه باز درست روی و چه درست روی چه درست نروی و یا بدتر روی یا بهتر روی ایره جای موندن نیست با همین زمینه همین هونه بفروشیم بریم یه جای دیگه یه زمینیتی چه ایره نبویم الان اگه ما شهر بیریم نه پاسگاه کارمو داشت نه مردم ایره کار بامو داشت نه هیچ که هیچ کار بامو نداشت الان همون طایفه گفتن همون قبل با اوریگون برافته همون رو نچه مثلا 34 هونه بیرن 34 دسته تو بیرن چه آتیش رو زیرن مثلا آوارو رو بیرن باز همونو ایکن باید اینو چه هم مثلا همین طایفه بای ابراهیم ایرو به سردشت هم نواسه چون نیخین واسه مثلا یعنی من میگه چون اولو نلیشتیم سیتون یه دلیل نیست چه اینو نمیل کنیم بره الا ولی ما نه من دوست دارم ایرو نبفروشیم چون میخوام کارم زرزر رو بار بیا یا مثلا اتفاق سی ابراهیم بیفته یا ابراهیم من درد سر بیفته همیشه آدم بیگناه بلاسش یا رنزین دنیا هر چیز دیگه ما هم دل میخواه رو نبفروشیم و برم یه جای دیگه زمین بسون لا خدا بزرگ فعلا خنی بوی خب من باید در شکنم فعلا خنی بویه باید ببینم چی بود زیانل چی بویه ما هم میخوام هونه ببل کنم برم چه گفتین ابراهیم ترسو بینم نه من چون ابراهیم دوست داشتم ابراهیم 3 ماه میگرم از زیر برچ یا درجی پاسکانه و یا درجی رو مثلا بخیر برید یا پمی پشت و هم سیل کنیم اونو زر برد و چو خمیسه زر تفنج تیری درالم همین خدا نچه هم یه اتفاقی افته کام ابراهیم از زیر برن اجی دوام رو بیمون کارن اصلا میتونیم مدر همین پشت تو ما هم میریم چه تا سیل کنیم گم بره تا قبل این تروتی بود زیان شدی بود زمشی کنن حالا خدا بزرگه حالا ما دعا کنیم چه بدتن بود درسته بود انشالله هم چه درسته بود اگه مردمشون اگه بقیه بینشون واقعا درسته بود چون خیلی بینشون هی دو به هم زن میکنه ولی کاش درسته بود خیلی موافق کنه
الان مثلا این طایفه ابراهیم همون طایفه چه باشون دعوا بودی آموی کر آمویه یه طایفه جویه آمو زاده بویه خیلی اشتباه شده خیلی خشونم خیلی پشیمونه همون طایفه همین طایفه چه دعوا شدن بی درجوری پیش اومد حالا انشالله چه درسته Спец. حالا من خودتونم یا خودتونم بترم او بیام کنم
درستش کنم.
تشير تسلم شد اصلا نشنم گذار باید میدونی
زود چی پرش یکس دیش کردم Sampai mematus. Pagi sepatu. چه داریم صبح سلامت داریم ها؟ چقدر بعضی هیچ که نظام تو نبی؟ نه فعلا هیچ که نظام نباید من روزو تیدوی با من نواسم فقط تون من رفتم بخوادم همون روز تو مرا اصلا بالا و طرف بالا مرا از چیزی خاصی بیا برسم مدرسه نزدیچه مواظب خودم خداحافظ کار مریض با هم تمومی نفتینا